سلام دوستای عزیز، به برنامه جدید جاوا خوش آمدید. در این برنامه باز هم به تعقیب برنامه های قبلی خود میپردازیم به اری که چطور ما میتونیم در اری آبجکت سیو یا ذخیره بکنیم. دوستانی که جدیدن با ما پیوسته هست لطفا چینل ما را سابسکرایب و آیکن زنگ را فشار بدهید تا ویدیوهای جدیدی که من اپلود میکنم به زودترین فرصت به دست شما قرار بگیره. همانطور که در توتوریال های گذشته تماشا کردید که چطور ما تانستیم که آبجکت کلاس استودنت که در اینجا جنریت کرده بودیم ساخته بودیم بسازیم. خب میایم یک آبجکت در اینجا میسازیم. student st مساوی و نیو student و اسمش هم میگذاریم مثلا وزایر سن 25 و میل آدرس یک میل آدرس داریم. یک استودنت دیگر جور میکنیم، اسمش تغییر میدیم، محفوظ سن مثلا 18 ساله و میل آدرسش. یک میل آدرس باشیم. خب در اینجا بله چون وریبل هر دویشون یک اسم دارن باید اسمایشان رو تغییر بدیم. خب این استودنت ما جنریت کردیم و چی معنا وقتی که ما میگیم که ای st و st1 اشاره به یک آبجکت میکنه. اینجا ببینیم وقتی که ما یک استودنت میسازیم همین رقمی که اینجا جنریت کردیم آبجکتشه، ای st که هست اشاره به نیمی آبجکت استودنت میکنه که دارای نام، عمر و میل آدرس می باشد. خب اگر ما بخوایم اینه در یک اری بگذاریم، مثلا نمیتونیم ما در اری نمبر که اینجا داریم بگویم نمبر 3 مساوی میشه به st. چرا؟ به خاطر که st ما یک استودنت هست و تایپ از این اری که داریم string هست. اینجا ما آبجکت استودنت داریم و در اینجا که ما اری را که دکلیر کردیم یک string گفتیم هست، فقط یک string در داخل داده میتونیم، آبجکت داخل از این string داده نمیتونیم و می ترتیب ما نمیتونیم که مثلا در s ای علاوه بکنیم، مثلا بگویم s0 مساوی به st میشه، چون هم اینجا میبینیم که تایپ ازی که هست int هست و ما آبجکت استودنت نمیتونیم در داخل یک اری که در او انتجر می باشد در او شامل بسازیم. خب پاس میکنیم. به این منظور ما ضرورت داریم به اری که تایپش استودنت باشه، نه انت و نه استرینگ، نه دبل تایپش استودنت باشه، چون آبجکت استودنت ما در او ذخیره میکنیم. خب اگر این اری را که ما در اینجا ساختیم جنریت کردیم در تصویر ببینیم که چی معنا میده. این یک اری است که این اری اس ماست که داخلش انتجر هایی را که ما در اینجا دادیم برای پروگرام ذخیره شد. به همین ترتیب اگر ما بخواهیم که آبجکت استودنت در این اری ذخیره بکنیم، ضرورت داریم که ما یک اری اول دکلیر کنیم که تایپش استودنت باشه و مساوی به نیو student که ما بتانیم آبجکت استودنت در او چی کنیم،
مثلا 6 یا 7 یا لنگتش رو تعیین میکنیم که باشه. یعنی از صفر شروع میشه تا به خانه صفر شروع میشه تا با خانه 5 میره. یعنی اینجا خانه صفر، 1 2 3 4 5 لنگت 6 هست و تا خانه 5 میره. مثلا در اینجا چون لنگت 6 دادیم، یعنی از خانه صفر شروع میشه 1 2 تا آخری خانهش امی خود ارای پوینت لنگت منفی 1 میشه. یعنی تعداد خانه های از این اره که هست، اگر ای 6 باشه خانه هایی که در اینجا هست 5 هست. اگر ای 10 باشه خانه هایی که در اینجا هست لنگت از اره منفی 1 مساوی به تعداد خانه های اره میشه. خب حالا ما میخوایم دمی هر خانه از این اره یک آبجکت استودنت در اینجا ذخیره کنیم. پس میکنیم از اینجا. خب میگیم که خب در خانه صفرش استیر ذخیره کن. در خانه یکش مثلا استودنت دیگر ذخیره کن. استور ذخیره یک ذخیره کن. به این ترتیب ما میتونیم در خانه دوش بگوییم استور ذخیره کنم و استودنت شماره 2 نداریم، میتونیم ما استودنت شماره 2 را هم جنریت کنیم. مثلا میگذاریم فیصل، میل ادرسش این هست و واریبل که برش اشاره میکنه استو هست. مثلا یکی دیگه هم برش سیوم و سیل میتونیم مثلا 15 ساله و این هم میل ادرسش. خب در اینجا میریم در خانه سومش سیر ذخیره کنیم. یعنی بعد از ذخیره کردن این آبجکت های ما، ارای ما چطور اگر ما رسم ترسیمش کنیم چطور معلوم می شود. این پاس کنیم. خب بعد از ذخیره شدن استودنت ها این ارای ما به این شکل دیده میشه. یعنی در خانه اولش ما استودنت یک ذخیره کردیم، به این معنی که خانه اولش شامل یک آبجکت استودنت می باشه که دارای نام عزیر هست، سال عمرش هست و میل ادرسش هست. به ترتیب خانه اولش یک استودنت دیگر هست که اسمش محفوظ، سن و میل ادرسش و خانه دومش به می ترتیب یک آبجکت استودنت دیگر میشه که نامش چیز دیگر هست. مثلا خانه سومش به می ترتیب هر آنقدر که ما انداخته بریم. اگر ما ترسیم بکنیم که چطور معلوم میشه وکتور ارای ما بعد از ذخیره کردن این آبجکت ها به این رقم ارای ما دیده میشه که یک آبجکت داره. به مو خاطر ما نمیتوانیم که نشته کنیم مستقیم که سیستم پوینت اوت پوینت پرینت لاین و اسم واریبل از این ارای را بتیم که انفورمیشن هایی که در بین وجود داره با ما ویره پرینت اوت کنیم. به خاطر که در هر خانه یک آبجکت وجود داره که از یک کلاس هست و داخل از اون آبجکت واریبل های مختلف وجود داره. به مو خاطر ضرورت داریم ما با فور لوپ که از فور لوپ استفاده کنیم. فور لوپ برای داخل هر خانه از این اره و معلومات هایی که در اونجا وجود داره به ما بیاره. مثلا اگر ما بخوایم نام های استودنت هایی را که در اینجا در این اره انداختیم به دست بیاریم، باز هم از فور لوپ استفاده میکنیم. اسمش واریبل که دکلیر کردیم اره. بله. خب اگر ما این رو رن بکنیم ببینیم که چی میشه. پروگرام برای ما چی میگه.
پروگرام بله یک مسیج میده که قابل خواندن نیست، مثلا student at یک شماره هست، چون آدرس زیر به ما چی میکنه؟ پرینت اوت میکنه. اگر ما مثلا بخوایم اسمایشان به دست بیاریم با پروگرام میگیم خب توسط زی فور لوپ میگیم که در برو وقتی که آی مساوی به صفر هست در خانه صفر زی اری که داریم اینجا برو و از اونجا مثلا اسم از شخصه که در اونجا است و ما پرینت اوت کو را میکنیم نقطه. خب اینجا ببینیم get age میتوده که در کلاس استودنت نشته کردیم و get name میتود هم که نشته کردیم اون میتود در اینجا کال میکنیم، مثلا get name. حالا برای ما پروگرام میتونه که اسم های از این شاگردای را که اینجا انداختیم برای ما print out بکنه. مثلا اگر ما بخوایم که سال عمرشان را به دست بیاریم برای این میگیم که نقطه get age، چون get age داریم در این کلاس student میتونیم ما اونجا کال بکنیم و ایجای شاگرده ها را که اینجا انداختیم به دست بیاریم. بله 25 18 15 و همون ترتیب میتونیم ایمیل آدرس هایش را به دست بیاریم در صورتی که در اینجا کدام میتود داشته باشیم که ایمیل آدرس شاگرده با ما بدهد.